من دوباره رسیدم به روی کار. دونه اول رو برمیدارم. دونه اول این سه تا زیر رو به این صورت برمیدارم نبافته. اول این دوتا دونه رو با هم که میرم بره سمت چپ یکی میکنم و بعد این دونه اول رو از روش رد میکنم. به این صورت دونه من یکی میشه و یه دونه زیر میمونه. دوباره دوتا دونه رو رو میبافم. دونه اول رو به همین صورت نبافته برمیدارم. دوتا دونه بعد رو با هم طوری که میلم بره سمت چپ یکی میکنم و بعد دونه اول رو از روش رد میکنم. دوباره دوتا دونه به رو میبافم. دونه اول نبافته، دوتا دونه بعد با هم یکی میشه و دونه اول از روش رد میشه. دوباره دوتا دونه رو میبافم. دونه اول نبافته، دوتا دونه بعد رو با هم یکی میکنم و دونه اول رو میارم روش و تا انتها این کار رو انجام میدم. پشت رو هم میبافم تا بیام روی کار. خب ببینید عزیزان، من اومدم به این رج رو رسیدم. حالا باید دونه ها رو داخل سوزم. من یه مقداری از نخ رو کات کردم و باید مثل جمع کردن کلاه کل این دونه ها رو باید داخل این سوزن بکنیم. پس میام از این قسمت که نخم هست دونه ها رو میگیرم و ازش عبور میدم. من نخم رو بیشتر برداشتم که هم برای دوخت بالا و همین که بخوام خطوطی برای روی کدو در نظر بگیرم برداشتم. خب به این صورت این نخ رو میکشم. نخ رو جمعش میکنم. برای دوختش ما هر کدوم از این گندمی ها که یه دونه موز حساب میشد تو رجامون بافتیم، میام از اولی بین این دوتا گندمی این رو میگیرم و از بعدی از این گندمی، ببینید این یه گندمی، این رو میگیرم، یعنی اولیش رو میگیرم و با میدوزم. یکی دیگه این کار رو انجام میدم. ببینید از این گندمیم، این گندمی، این رو میگیرم و از این یکی جلویی رو میگیرم. پس اولی رو از پشت میگیرم، دومی رو از جلو. الان این پشتی رو میگیرم، دومی رو جلویی رو میگیرم و به این حالت میدوزم تا انتها. خب من تا انتها دوختم و بعد باید این رو برعکسش بکنیم و داخل این کدومون رو از الیاف پر بکنیم. به این صورت تا جا داره داخل این کدو رو باید پرش بکنیم. پس من با الیاف اول پرش میکنم و بعد ادامه کار رو بهتون میگم.
ببینید من تا انتها بافتم، نخ رو میکشم، میام از این قسمت، میام به تهش، سعی میکنم بیام وسط، من از اینجا میکشم بیرون. ببینید این قسمتش به این حالت شد. حالا میام روی این قسمت های روی که بافته بودم، میام به این حالت، دوباره میام تو این قسمت، میام یک جوری که از داخل این وسطش در بیام بیرون و نخم رو یه مقداری میکشم. ببینید به چه شکلی شد. دوباره میام روی این قسمت رو، میام از اینجا و میام از این قسمت پایین و میکشم. دوباره میام از اینجا و میام از این قسمت و میکشم. دوباره میام اینجا، همینجور به همین ترتیب ادامه میدم. نید یه مقداری میکشم، این جمع میشه. این قسمت رو هم به همین صورت ادامه میدم. خب این از کدو حلواییمون به این حالت بافته شد. برای سرش من از قلاب استفاده میکنم. شما برای سرش میتونید از چوب هم استفاده بکنید، یعنی ساقه درخت رو از این به قطر 1 سانتی رو میتونید خوش کنید، برش بدید و داخل این قسمت بچسبونید، یا اینکه مثل من از قلاب استفاده بکنید. من قلاب شماره 1.5 استفاده میکنم. در ابتدای کار طبق روال باید یک حلقه جادویی رو ایجاد بکنیم. پس در ابتدای کار من یک حلقه جادویی رو ایجاد میکنم. یک گره میزنم. داخل این حلقه جادویی رو من 6 پایه کوتاه میزنم. 1, 2, 3, 4, 5 و 6. این قسمت رو من دیگه نمیام شلال بزنم، با از همینجا رج دوم رو شروع میکنم. یعنی من از همینجا مارکر رو میذارم که دونه اولم رو گم نکنم. از همینجا من این 6 تا پایم رو میبافم. به این صورت همینطور دور میزنم این 6 تا رو میبافم تا مقداری قد این ساقه روی کدو حلواییمون شکل بگیره. دوباره رسیدم به آخر رج. ببینید به این شکل برای رج بعد من میام دوباره پای کوتاه میزنم. اینجا دیگه ما بست یا شلال نداریم، بلافاصله رج سمون شروع میشه و دوباره روی دونه ها و روی پایه ها پایه کوتاه میزنم. به همین صورت ببینید این قسمت میگیرم و میبافم. یه مقداری بهش ارتفاع میدم، دور تا دور به همین شکل میبافم تا ادامه کار. خب ببینید من تا این ارتفاع بافتم، تقریبا میشه به این حالت. دیگه باز این ارتفاع
این ساقهش باز به خودتون ارتباط داره. شما حتی میتونید از رنگ قهوه‌ای هم استفاده بکنید. حالا من اینجا رسیدم به سر رج، اولی رو میبافم، میام یه دونه میبافم، دونه بعد رو دوتا میبافم. میخوام یه مقداری این قسمت ساقش پهن بشه. دوباره میام این قسمت، یه پایه میبافم، دوباره پایه یه بعد رو دوتا میبافم. یه پایه میبافم، پایه یه بعد رو دوتا میبافم. رسیدم به انتهای کار. ببینی یه مقداری باز شد. دوباره میام، این بار این قسمت دوتا میزنم، دوتا میزنم، مارکر رو میچسبونم، بعدی رو یه دونه میبافم. دوباره دوتا میبافم، و بعدی رو یه دونه. دوباره دوتا، و بعدی رو یه دونه. دوتا، بعدی یک، دوباره بعدی دوتا، یک و دو، و این قسمت یه دونه. ببینید این قسمت هم به این شکل شد، چین هم نخورد. و حالا این رو به اینجا باید بدوزیم. من میام یه مقداری نخ برای دوختش در نظر میگیرم. من اینو سوزن میزنم. برای دوختش هم از همین قسمت میگیرم، یه مقداری از کدو حلوایی رو هم میگیرم و به این صورت میکشمش از این قسمت بیرون. به این حالت دور تا دور رو می دوزم. خب تا انتها می دوزم، خدمتتون نشون میدم. خب ببینید عزیزان، من دور تا دور رو بافتم و این قسمت رو میام به این حالت میگیرم و از اینجا عبورش میدم برای محکم کاری کارمون و از همینجا کاتش میکنم. و به این صورت داخل کار این نخو بیشتر گرفت. به این حالت پشت کار نخ پنهان میشه و این هم از کارمون. یه مقداری به این حالت بهش شکل میدم و کارمون آماده است.
امیدوارم که این آموزش رو هم دوست داشته باشید. قبل از ترک کانال لایک فراموش نشه. به امید دیدار.